من میتونم این کدو سبز رو هر روز بخورم. دستور غذای ساده شام در 10 دقیقه. مواد لازم: کدو سبز 2 عدد. ابتدا و انتهای کدو سبزمون رو جدا میکنیم و بعد کدو سبزمون رو پوست میگیریم. بعد از اینکه همه اونها رو پوست گرفتیم، کدومون رو با رنده درشت رنده کامل رنده میکنیم. از سبزیجات خوشمزه مثل هویج استفاده میکنیم به اندازه یک دونه هویجمون رو کاملا با رنده رشد رنده میکنیم. هیچ دارای بتاکاروتن و ویتامین آی زیادیه، به همین دلیل که این سبزی رنگش نارنجه برخلاف بقیه. حالا از یک پیاز متوسط استفاده میکنیم و پیازمون رو کاملا رنده میکنیم. البته که این پیاز بسیار چشم من رو سوزوند و واقعا اشکم رو در آورد. حالا شما لازمه که کمی آبش رو حتما بگیرید. برای ادامه ماجرا از 2 تا سیب زمینی متوسط استفاده میکنیم. 2 تا سیب زمینی هم کامل رنده میکنیم. یعنی امروز قشنگ دست به رنده ای ما. تا همه چی رو با هم رنده نکنیم راضی نمیشیم. سبزی جعفری تازه به اندازه 20 گرم که سبزیامون رو کاملا خرد و ساتوریشون میکنیم طوری که نگینی بشن. بعد از اینکه همه رنده هامون بالاخره تموم شد، حالا کدو سبز رنده شدهمون رو داخل ظرفمون میریزیم و بعد هویج رنده شده و سیب زمینی و پیاز جعفری نه همه رو اضافه میکنیم. دوستان عزیزم، با لایک و سابسکرایب کردن شما باعث میشین که من هم بتونم شما رو ببینم و بسیار خوشحال بشم. بعد از اینکه جعفریمون هم کامل اضافه کردیم، حالا از 2 تخم مرغ استفاده میکنیم. تخم مرغمون رو میشکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. البته که تخم مرغای من سایزشون سایز درشت بود. حالا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا کاملا یک دست بشن. برای درست کردن این دستورالعمل و غذاهای داخل کانال زمان و هزینه زیادی گذاشته میشه. پس ممنون میشم اگر لایک کنید و منو کمی خوشحال کنید. حالا به اندازه 4 قاشق آرد اضافه میکنیم. از ادویه‌های چون نمک، فلفل سیاه، پاپریکا به اندازه نصف قاشق چایخوری اضافه میکنیم و همه موادمون رو برای آخرین بار با هم مخلوط میکنیم. داخل طبقمون مقدار روغن میریزیم و بعد از اینکه روغنمون رو ریختیم به اندازه دلخواه، یعنی به اندازه حدوداً 1 قاشق از موادمون برمی‌داریم و شکل میدیم و در روغنمون سرخ میکنیم. دقت کنید که شما میتونید این کار رو با قالب هم انجام بدید. حالا با حرارت متوسط اجازه میدیم که یک طرفش سرخ بشه. سمت دوم غذامون هم کامل سرخ میکنیم. زمانی که سرخ شد از روغن خارجشون میکنیم و روی دستمال میذاریم. برای خوشمزه تر شدن این غذا از یه سس استفاده میکنیم که 4 قاشق ماسته به علاوه 2 تا خیار رنده شده. 2 تا خیارمون رو رنده میکنیم و نمک و فلفل به اندازه کافی اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم میزنیم و سس خوشمزه ما آماده. کنار غذامون سروش میکنیم. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و آسان. یعنی هرچی من از خوشمزگی این غذا بگم کم گفتم. حتی بچه ها هم این غذا رو دوست دارن. پس یک بار امتحانش کن و لذتش رو ببر. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نداره. اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی متشکرم. براتون چند تا دستور غذایی دیگه پین میکنم این بالا که میتونید راحت تر ببینید. اگه زرنگ باشید زودتر از بقیه زنگوله روشن میکنید که اولین نفر بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوست دارم.